به نام خدا. کتاب اینترچنج جلد 2 رنگ آبی رو با هم شروع میکنیم. من جلد کتاب بهتون نشون بدم. این کتابی هست که داریم با هم دیگه میخونیمش. امیدوارم که مؤثر واقع بشه و با هم دیگه بتونیم این درس و این کتاب رو شروع کردیم به پایان برسونیم. درس یکش چند تا پارت داره. من از درس یک قسمت هایی که لیسینینگ داره رو پخش میکنم و قسمت هایی که نداره رو با هم دیگه میخونیمش و سعی میکنیم که یادش بگیریم. خب، درس یک. موضوع یک درس هستش good memories. من خیلی دیدم اینو memorize میخونم. memorize غلط هستش. memory در واقع اسم این هستش که بعد جمعش هست memories، یعنی خاطرات خوب. 2 تا مبحث داریم توی این درس شماره یک. یکی ask question to get to know people، یعنی سوال کردن از مردم و شناخت اونها. to get to know یعنی شناخت افراد. to get to know. discuss a childhood یعنی بحث کردن در مورد دوران کودکی. خب، قسمت اسنپ شات شماره یکش رو با هم دیگه میخونیم. این لیسنینگ نداره. هر جا که لیسنینگ داره این فلش آبی کوچولو کنارش هستش. خب، قسمت اول 2 تا عکس ما داریم. یکی از ایزابل هست، یکی از نیکول هست. اسنپ شات یعنی عکس فوری، عکس لحظه‌ای و در واقع اشاره داره به این عکسی که گرفته شده. هوم تاونز یعنی زادگاه. شیکاگو ایلنس USA. یادتون باشه این USA خونده نمیشه تو انگلیسی. USA. شیکاگو آمریکا. ایمپلویر یعنی کارفرما. آر اومده یعنی کارفرما. لنکستر مدیکال سنتر. مدیکال پزشکی سنتر مرکز پزشکی لنکستر. اینترست علایق. I like to go to the movies and play video games. میگه که من دوست دارم بروم به سینما و بازی کنم ویدیو گیمز. I also enjoy meeting people and cooking for friends. من همچنین دوست دارم ملاقات کنم مردم و آشپزی کنم برای دوستان. enjoy بعد از enjoy فعل ها ing دار میاد. ing دار یعنی جراند. فعل های جراند استفاده میشه بعد از کلمه enjoy. ایمیلش رو گذاشت که ما کار نداریم. میریم سراغ نیکول. هامتاون زادگاه بوینس آیرس آرژانتین بوینس آیرس. ایمپلویر کارفرما. لیک وود ریکریشن به معنای امیوزمنت یا تفریحی هستش. ریکریشن سنتر مرکز تفریحی لیک وود. اینترست علایق. I love skiing, swimming, camping, anything outdoors. ما هم outdoors داریم هم indoors داریم. outdoors بیرون از خونه، indoors داخل خونه. I love skiing من دوست دارم اسکی کنم، شنا کنم، کمپینگ کنم و هر چیزی که خارج خونه است. ببینید بعض I love هم مثل enjoy فعل ها به صورت ing اومده و جراند هستن. Right now حالا I'm learning to skateboard. من الان در حال یادگیری اسکیتبورد هستم. خب، ما اینجا رو با هم مرور کردیم. یکی هامتاون بودش که در واقع زادگاه هستش و در واقع ریکریشن که همون امیوزمنت هست. در واقع 2 تا کلمه مهمش هستن. 3 تا سوال این قسمت گفته که با هم دیگه نگاش بکنیم. نیکولا and ایزابل are neighbors. میگه که نیکولا و ایزابل هستن همسایه. Do you think they could be friends؟ که شما فکر میکنید اونها دوست بتونن باشن. could be friends. Do you think؟ و سوشال مدیا. میگه سوشال مدیا سایت های رسانه های اجتماعی. چه سایت های رسانه های اجتماعی do you belong to یعنی متعلق بودن. میگه چه سایت های اجتماعی هست که شما متعلق هستین بهش.
Do you belong to? Do you belong to? Which ones is your favorite? کدومش هست مورد علاقه شما؟ Create your own online profile. بسازید در واقع پروفایل آنلاین خودتون رو. Your own یعنی خودتون رو. And share it. و اونو شیر بکنید. With your classmates. با همکلاسی های خودتون. Share it with your classmates. What things do you have in common? What things and چه چیزی do you have in common? in common رو همیشه دقت کنید باید بگیم do you have in common یعنی در چه چیزهای اشتراک دارن. do you have in common میگی در چه چیزهای شما اشتراک دارید. خیلی سوال خوبه. what things do you have in common؟ خب میرسیم به کانورسیشنش رو با هم دیگه گوش میدیم و لغت‌های مهمش با هم دیگه در میاریم. Program contained by Cambridge University Press, copyrighted. Unit 1, Good Memories. Page 2, Exercise 2. Where did you learn to skateboard? Part A. Listen and practice. Oh, I'm really sorry. Are you okay? I'm fine, but I'm not very good at this. Neither am I. Hey, I like your shirt. Are you from Argentina? Yes, I am, originally. I was born there. Did you grow up there? Yes, I did. But my family moved here 10 years ago, when I was in middle school. And where did you learn to skateboard? Here, in the park. I only started about a month ago. Well, it's my first time. Can you give me some lessons? Sure, just follow me. By the way, my name is Isabel. And I'm Nico. Nice to meet you. خب ما قسمت اول گوش دادیم. Where did you learn to skateboard؟ میگه که کجا شما اسکیت بورد رو یاد گرفتید. چیز سختی که توی این قسمت هست مهم هستش neither am I یعنی منم نیستم. neither am I منم نیستم. در واقع میگه من خوب نیستم. در اون اینم میگه neither am I منم نیستم. میگه I am originally یعنی اصالتاً اصیلاً که I am born there من اونجا به دنیا اومدم. بعد ببینید به گرامرش دقت کنید. Where did you learn to skateboard؟ کجا شما یاد گرفتین؟ دیدو آورده بعد learn آورده. Here in the park حرف اضافه پارک این هستش. Only started out a month ago. من فقط شروعش کردم. خیلی جمله خوبی. Only started من اونو فقط شروع کردم about a month ago حدود 1 ماه پیش. Can you give me میتونی به من بدی مقدار درس. Can you give me some lessons؟ خب خیلی جمله خوبیه. Can you give me some lessons؟ Just follow me فقط دنبال کن منو. By the way راستی my name is ایزابل که دیگه بقیهش کلیر هستش. خب قسمت پارت بی این توی کتاب وجود نداره. توی جای دیگه از کتاب هست. کتاب راهنمای تیچر هست که من اونو برای شما میذارم و از روی اون لیسنینگ قسمت هم گوش میدیم. خب ما به قسمت در واقع دوم بی صفحه 2 درسی گود مموریز میرسیم. من میخوام کانورسیشنش رو با هم دیگه گوش بدیم. این کانورسیشن رو من متنش رو داخل کتاب نبود و داخل کتاب اصلی نبودش و من متن براتون پیدا کردم. حالا با هم دیگه میخوایم گوشش بدیم و یادش بگیریم. Exercise 2. Part B. Listen to the rest of the conversation. What are 2 more things you learn about Isabel? Hey, that was fun. Thanks for the lesson. No problem. So tell me a little about yourself. What do you do? I work in a hospital. Really? What do you do there? I'm in charge of their computers.
Oh, so you're a computer specialist. Well, sort of. Yeah, I guess so. That's great. Then maybe you can give me some help with a computer course I'm taking. Oh, sure. But only if you promise to give me some more skateboarding lessons. It's a deal. خب کانورسیشن رو گوش دادیم. نکته مهمی که توی این هست رو با هم دیگه مرور میکنیم. اول که میگه که رستاف یعنی با باقی مانده کانورسیشن. بعد میگه که what are two more things، دو تا چیز بیشتر. two more things you learn about Isabel. یاد گرفتیم در مورد ایزابل چی بوده. what are two more things you learn about Isabel. خب اینجا با هم کانورسیشنی که داشتن و چیز نکته های مهمش اینه که میگه که I'm in charge of their computers، یعنی رسیدگی به کامپیوترها رو داره و یکیش این مهمه. یکی میگه کامپیوتر اسپیشالیست یعنی متخصص. این کلمه اسپیشالیست یعنی متخصص. I guess so یعنی حدس میزنم یه جورایی. well sort of یعنی خب یه جورایی. well sort of پس میشه یه جورایی. I guess so من همین حدسو میزنم. I guess so همین حدسو میزنم. خب ما گفتیم که این خیلی you can give me رو هممون بلدیم. بعد میگه که خب اینم خیلی جمله خوبه. میگه then maybe پس ممکنه you can give me some help. میگه میتونی به من یک کمی کمک کنی. پس میتونی به من کمک کنی. then maybe you can give me some help with a computer course I'm taking. در با کورسی که من در کورسی که من گرفتم در مورد کامپیوتر. کامپیوتر کورس پس میخوام بگیم یک کورس فلان. ما این لغت استفاده کنیم خیلی خوبه. کورس کامپیوتر I'm taking که من گرفتم. خب sure but only if you promise. اگر تو به من قول بدی to give me. اگر تو به من قول بدی به من بدی. If you promise to give me some more skateboard lessons. یه ذره به من it's still یعنی اوکی قبوله. شرط زنم معامله قبوله. it's a deal. خب میریم داخل کتاب و ادامهش رو گرامرش رو گوش میدیم. Page 3. Exercise 3. Grammar focus. Past tense. Where were you born? I was born in Argentina. Were you born in Buenos Aires? Yes, I was. No, I wasn't. I was born in Cordoba. When did you move to Los Angeles? I moved here 10 years ago. I didn't speak English. Did you take English classes in Argentina? Yes, I did. I took classes for a year. No, I didn't. My aunt taught me at home. خب گرامر فوکوس یعنی در واقع همون فوکس گرامری هستش. پس که پس تنس هم یعنی زمان. یعنی زمان گذشته رو اینجا توی این باکس گرامری به ما توضیح داده. میگه where were you born. شما کجا به دنیا اومدی. where were you born. I was born in Argentina. من کجا به دنیا اومدم. پس اینجا میشه I was born in Argentina. where were you born in Argentina. اصلا تو به دنیا اومدی تو فلان جا. جوابش همیشه با فعل خودشه. yes اگه جمع اگه من در واقع مفرده مثلا بگه were they born in Buenos Aires. yes they were. no they weren't. ولی اینجا چون I اومده مفرده I was پس با فعل خودش جواب داریم. no I wasn't. I was born in Cordoba. این خیلی سوال خوبه. when did you move to Los Angeles. چه زمانی تو موو کردی. when did you move. خیلی خوبه. when did you move. جوابش میگه چون دید اینجا اومده move اینجا ساده اومده. I moved here 10 years ago. من موو کردم اینجا 10 سال پیش. فعلمون گذشته moved میشه. I didn't speak English. من نمیتونستم انگلیسی صحبت کنم. Did you take English class in Argentina. Did you take. خیلی هم سوال خوبه مثل when did you move. Did you take. تو گرفتی
کلاس انگلیسی در آرژانتینا جواب دو حالت داره. yes I did با همون دید جواب داده میشه، مثل اینجا که با ور جواب داد. yes I did. I took گذشته take took classes for a year. من گرفتم کلاس هایی برای یک سال. I took classes for a year. منفی I didn't. My aunt taught me at home. taught گذشته teacher. My aunt taught me. معلم من خاله من یا عمه من آموزش داد در خونه. خب قسمت A میگه complete the conversation, the practice and part. میگه که اینا رو کامل کنه و تمرینشون بکنی. Your English is very good. when این از همین when اینجاست. میگه when did you begin to study English؟ چه زمانی تو شروع کردی یادگیری زبانه؟ when did you begin to study English؟ جواب اینجا when did you دیده. میگه که I did in middle school یا I began in middle school. جفتش درسته. middle school. What did you think of English class at first؟ از زمان فکر میکردی، چه فکری میکردی در مورد کلاس زبان انگلیسی اولین بار؟ What did you think؟ چه فکری میکردی؟ What did you think؟ خب میگه که گذشته think میشه taught. گذشته think میگه I thought it was little difficult. من فکر کنم یه کمی سخته. but fun ولی جالبه. where ما اینجا داشتیم برای پجار دنیای مادی رو ما اینجا استفاده میکنیم. میشه where were you born؟ I was born in Mexico. you grew up میگه کجا تو بزرگ شدی؟ میگی تو اینجا بزرگ شدی، مثل همین میمونه. where رو میذاریم. where you grew up there. شما اونجا بزرگ شدی. where you grew up there یا did you grow up there؟ درست. I didn't. I growed به همین یه ایده اضافه میشه. I growed up in Canada. قسمت سوم where میشه بازم اینجا. you meet your best friend. کجا شما بهترین دوستتون؟ we met گذشته met in high school. do you still see each other؟ میگه هنوز همدیگر رو میبینید. yes but not very often. اما بله اما نه خیلی اوقات. she went to South Korea. اون رفته به South Korea 2 years ago. 2 سال پیش. خب اینا در مورد بچگیش میخواد بپرسه. پس ما اینجا از گذشته دید استفاده میکنیم. Did you have a favorite teacher؟ میگه شما داشتید یه معلم مورد علاقه. when you وقتی شما were a child شما بودین یه بچه کوچیک. yes I did. yes I did یا yes I had. یا اینجا ولی خب جواب اولش میشه yes I did. I had a very good teacher named یعنی اسمش بوده است. Mr. Potter. what did he teach؟ اون چه چیزی رو آموزش میداد؟ what did he teach؟ he taught math. اون آموزش میداد ریاضی. خب به قسمت 4 میرسیم. صفحه 3. اینم 2 تا قسمت داره. لیسنینگ یکی در مورد انریکه است، یکی در مورد جسیکا. میگه listen to interview with 2 immigrants to the United States. 2 تا ایمیگرانت مهاجر که به در واقع آمریکا مهاجرت کرد. what did they move to؟ که چرا اونا مهاجرت کرد؟ what did they move to the USA؟ listen again and complete the chart. ما اینو گوش میدیم و چارتمون رو کامل میکنیم. خب پیج 3 لیسنینگ شماره 4 رو با هم دیگه گوش میدیم. Page 3, Exercise 4, Listening. Why did you move? Part A. Listen to interviews with 2 immigrants to the United States. Why did they move to the USA? Enrique.
So where are you from originally, Enrique? I'm from Mexico, near Chiapas. And when did you move here to New York? When I was 18 years old, I came here to study. What did you study? I studied business. I wanted to return to Mexico afterwards, but I found a great job here in New York. I see. So you're an immigrant to the United States. That's right. What was the most difficult thing about moving to the US? Well, I don't have any relatives here, and in the beginning, it was hard. You see, in Mexico, we spend a lot of time with family. But now I have a lot of friends here, and it's easier. So what things do you miss the most from home? Oh, that's easy. The food. There are some great Mexican restaurants here, but it's not the same as my mother's cooking. Jessica. Hi, Jessica. Where are you from? Hi, I'm from South Korea, but I've lived here in the US since I was a teenager. And why did you move to the US? I came here to go to high school and improve my English. And are you studying now? No, I finished college last year, and now I'm working as an engineer in New York. That's great. And what was it like when you first came here? Was it difficult? Yeah, it was at times. The biggest change was the school system. They organize classes differently here. I think students have more free time here than in South Korea, but I like it. And what do you miss the most from South Korea? My family. I try to go home often, but it's expensive and far. I miss the music too, but fortunately, I can listen to a lot of it online. خب ما این قسمت هم با هم دیگه گوش دادیم. خب نگاه میکنیم ببینیم نکته های مهمی که تو این بخش داره چیا هستش. اول میریم سراغ در واقع انریکه، صحبت هایی که با انریکه شده، اینترویوی که با اینترویو در واقع یه مصاحبه هستش. اینترویور یعنی مصاحبه کننده که اینجا آورده. میگه که شما اصالتا کجای هستین؟ Where were you from originally? Where were you from originally? شما اصالتا کجای هستید؟ خب این یه چیز جدید بودش که ما داشتیم. Where were you from originally؟ بعد when did you move با هم کار کردین. when I was رو کار کردیم. I came to study رو کار کردیم. I study business میشه من مطالعه کردم، دارم درس خوندم تجارت رو. I want to read afterward یعنی بعد از اون. میگم I want to return من میخواستم برگردم به مکزیکو بعد از اون. But I found a great job من یه کار خوب پیدا کردم. میگه که you are an immigrant تو یه مهاجر هستی به آمریکا تو United States. You're an immigrant to the United States. اوکی. میگه most difficult thing یعنی سخت ترین چیز. most difficult things about moving در مورد مهاجرت. about moving about در واقع اومدن به کانادا آمریکا. any relative یعنی هیچ فامیل. relatives یعنی relative یعنی فامیل. any relatives یعنی هیچ فامیلی منفیش کرده. and here and in the beginning it was hard در ابتدا اون سخت بود. in the beginning it was hard. you see شما میدونید. you see یعنی شما میدونید. in Mexico was spent a lot of time with family but now have a lot of friends here and it's easier. اون راحت شده. So what things do you miss the most؟ میگه چه چیزی رو شما بیشتر what things میشه چه چیزی do you miss چه چیزی رو بیشتر شما دلتنگ هستی. بیشتر میشه the most from home چه چیزی رو از تو خونه بیشتر دلتنگ هستین. دلتنگ چه چیزی بیشتر هستین نسبت به خونه. what things do you miss the most from home
میگه فود رو دلتنگم کرده. اینجا مثلا رستوران خیلی خوبه و مکزیکی هستش. But it's not the same as mother's cooking. خب این یعنی هیچ کدوم شبیه مثل برای مادرم نیست. هیچ کدوم شبیه و مثل برای مادرم نیست. The same as یعنی شبیه و مثل مادرم نیست. همچون غذای دستپخت مادرم نیست. The same as my mother's cooking. خب میرم سراغ جسیکا. جسیکا میگه از کجا اومدی؟ میگه من از کره جنوبی اومدم. I've lived here. من اینجا زندگی کردم. I've lived here in US since از زمانی که I was teenager. من یه تینیجر نوجوان بودم. بعد از اونم میپرسه what did you move to US؟ برای چه مهاجرت اومدی به در واقع به US؟ توضیحاتش رو نگاه میکنیم. میگه I came here to go high school and improve my English. میگه من اومدم اینجا. I came یعنی گذشته. من اومدم اینجا برم به high school. I came here to go to high school. To go to high school and improve یعنی در واقع improve یعنی بالا بردن، ترقی کردن. improve بدم، پیشرفت بدم زبان انگلیسیمو. چه چیزی خوندی اینجا؟ Are you studying now؟ مطالعه درسم خوندی؟ Are you studying now؟ I finished college. من درسمو تموم کردم. I finished college. من الان کار میکنم به عنوان as میشه به عنوان an engineer in New York. من به عنوان یه مهندس کار کنم در نیویورک. engineer as an engineer. من به عنوان an accountant as an teacher به عنوان یه تیچر به عنوان فلان. خب what was like when you first came here؟ میگه چه چیزی رو شما خوشتون اومده؟ it like when you first came here اول دفعه اومده بودین. was it difficult؟ کدوم difficult بود؟ خب میگه که the biggest change بزرگترین تغییر the biggest change was the school system سیستم مدرسه بوده. organized classes differently here. they که اونها organize میکردن، مدیریت میکردن classes differently here متفاوت هست اینجا متفاوت. I think a student have more free time. میگه من فکر میکنم دانش آموزان have داشتن more free time زمانهای بیشتری here اینجا دارند have more free time here than مقایسه نسبت به این South Korea but I like it. خب به قسمت بعدیش خط بعدی میریم ببینیم چی گفته. and what do you miss؟ چه چیزی رو تو میس میکردی بیشتر؟ miss the most from home. اینجا میگه from Korea. my family خانواده. I try go to home often. میگه اغلب من سعی میکردم برم به خونه اغلب. but it's expensive and far. اون خیلی گرون و دور بود. I miss the music too. دلتنگ اونم میشدم. fortunately خوشبختانه I can listen to a lot it online. من اونو میتونستم آنلاین گوش بدم. خب دوباره میریم سراغ خود کتاب. ما این قسمت با هم دیگه خوش دادیم. میریم به این قسمت شماره 5. میگه tell me about yourself. به ما در مورد خودتون بگید. pair work یعنی یک کار 2 نفره. check تیک یعنی خب false to true که از true. 6 question below the and add your own questions then interview a classmate you don't know very well. میگه که سوالای خودتون هم به این اضافه کنید بین اینترویو مصاحبه و که شما نمیدونید در مورد اونا که همکلاسیتون خوب. ask follow up question بپرسید و دنبال کنید سوال ها رو. where were your grandparents born؟ کجا مادر بزرگت به دنیا اومدن؟ where did
they grew up کجا بزرگ شدن. did you see them a lot اونا رو زیاد میبینید. did you see them a lot when you were young وقتی شما خیلی جوان. who's your favorite relative مورد در واقع relative یعنی خانواده مورد علاقه. خویشاوند مورد علاقه شما چه کسی بوده. who's your favorite relative. when did you first study English چه وقتی شما اول مطالعات انگلیسیتون رو داشتین. when did you first study English. can you speak other languages میتونی به زبان دیگه صحبت کنی. what were your best subjects in middle school چه چیزی بوده your best subject بود بهترین موضوع. what were your best subject in middle school در مدرسه. what subject didn't you like چه سابجکتی رو شما didn't you like دوست نداشتی. خب اینجا ساوند همون رو اومده تمرین کرده و میریم قسمت 6. میگه که complete the word map add 2 more words of your own to teach category. میگه کامپلیت کنید این ورد مپمون رو در واقع نقشه لغت هامون رو add 2 more words of your own میگه که اضافه کنید 2 تا لغت بیشتر. 2 more words یعنی 2 تا لغت بیشتر of your own to teach category مال خودتون رو آموزش بدیم به کاتگوری. خب amusement گفتیم یعنی تفریحی. amusement پارک یعنی پارک تفریحی. بیچ ساحل. کت گربه. کامیک بوکس یعنی کالکت یعنی جمع آوری کردن کتاب های موسیقی. فیش ماهی. پلی ویدیو گیمز یعنی بازی کردن بازی های گیمی بازی ویدیو گیم. پلیگراند زمین بازی. استیکرز برچسب ها. تدی بر خرس تدی. توی کارز ماشین های اسباب بازی. ترتل لاک بوش. واچ کارتونز تماشا کردن کارتون هاست. چند تا اینجا آیتم داره ببین نوشته childhood memories خاطرات کودکی. 4 تا دسته‌بند کاتگوری یعنی دسته‌بندی. پتس حیوانات. پلیسز مکان ها. هابیز فعالیت ها و عادت های که دوست دارین. پوزیشنز یعنی تعلقات. خب میریم ما این قسمت پیشم که پیبوک هستش چیز خاصی نیستش. دارم میگه I love to watch cartoons when I was kid من عاشق کارتون نگاه کرده بودم وقتی من بچه بودم. I love to watch a cartoon when I was me too. What was your favorite show. I like anything with superhero. superhero یعنی قهرمان. یه کار چیزهایی که یه قهرمان داشته داخل اون. anything with heroes in it هر چیزی که با یه قهرمان در اون بوده. what about you شما چطور. خب میریم صفحه بعد. اول گرامر فاکسش رو با هم گوش میدیم و بعد میریم به در واقع پارت هفتمون. Page 3, Exercise 4, Part B. Page 5, Exercise 7, خب Perspectives. When I was a kid. خب من میخواین اول این قسمت پرسپکتیو و یعنی چشمانداز ها رو با هم ویو در واقع سایت ویژن این قسمت معنی سینونیم پرسپکتیوز هست چشمانداز ها. اول اینجا رو گوش میدیم بعد میریم رو گرامر فاکس. Page 5, Exercise 7, Perspectives. When I was a kid. Part A. Listen to these statements about changes. Check those that are true about you. When I was a kid, I never used to play sports. But now I like to keep fit. When I was a kid, I never used to play sports. But now I like to keep fit. ببین خیلی خوب این خیلی لغت خوبیه. I like to keep fit. من دوست دارم تناسب اندام داشته باشم. I like to keep fit. تناسب انداممو نگه دارم. When I was child میگه وقتی من بچه بودم I never used to
I never used to یعنی منفیش هست، میگه من هرگز عادت نداشتم تو پلی اسپورت، بازی ورزشی رو انجام بدم. I never used to play sports. I never used to play sports. خب but now که گفتیم یعنی من دوست دارم تناسب بندازم. دومی I used to go out with friends a lot, but now I don't have any free time. میگه I used to go out with friends at a lot. میگه من عادت داشتم برم بیرون go out یعنی بیرون رفتن. I used to go out with friends a lot. من عادت داشتم برم بیرون با دوستان خیلی زیاد. But now I don't have any free time. من زمان ندارم و خیلی هم جمله مناسب. I don't have any free time. I don't have any free time. چهارمی I didn't used to be. بذاریم گوش بدیم. When I was younger, I didn't used to collect anything, but now I do. سومی میگه when I was younger. وقتی من جوان‌تر بودم. When I was younger, I didn't used to collect anything. collect یعنی جمع آوری کردم. I didn't used to یعنی من عادت نداشتم جمع آوری کنم هیچ چیزی رو. But now I do. ولی الان انجامش میدم. 4 I didn't used to be a good student, but now I love to study and learn new things. I didn't used to be a good student. من عادت نداشتم. I didn't used to یعنی منفیش هستش، میگه من عادت نداشتم be a good student باشم یه دانش آموز خوب. be a good student. I didn't used to be a good student but now I love to study. اما الان من عاشق مطالعه هستم. I love to study. ببینید بعد از love هم میتونه gerund قرار بگیره هم infinitive. gerund میشه مثلا مثل swimming و فعلایی مثل swimming، skating، کمپینگ که داشتون توی صفحه اول. فنتیوز هم یعنی در واقع همین تو دارا. I love to study and learn new things. من یاد بگیرم چیزهای جدید، مطالعه کنم و یاد بگیرم چیزهای جدید. 5 I never used to follow politics, but now I read the news online every morning. میگه من I used to be I never used to. من عادت نداشتم هرگز. I never used to follow politics. politics یعنی سیاست ها رو. تو فالو کردن یعنی دنبال کردن. تو follow politics. But now I read the news online every morning. من الان اخبار رو اینترنتی میخونم. I read the news online every morning. هر روز صبح. 6 I used to be really neat and organized, but now I'm very messy. I used to be really neat and organized. neat یعنی نظم داشتن. organized یعنی در واقع مدیریت شده، مرتب بودن، چیزی که همه چیش رو برنامه هست. I used to be من عادت داشتم باشم. I used to be really واقعا مرتب و برنامه ریزی شده باشم. I used to be really neat and organized but now I'm very messy. اما حالا I'm very messy خیلی شلخته هستم. 7 I used to care a lot about my appearance. Now I'm too busy to care about how I look. I used to care a lot about my appearance. appearance یعنی ظاهرم. میگه من I used to من عادت داشتم. care یعنی در واقع care کردن یعنی رسیدگی کنم. a lot about خیلی زیاد در مورد my appearance ظاهرم. now I'm too busy اما الان خیلی بیزی هستم. to care بیزی هستم که رسیدگی کنم about how I look چگونه به نظر میرسم. how I look من چگونه به نظر میرسم. خب look at the statement again. میگه دوباره اینو در واقع این statement رو یه نگاهی بهش بندازی. which changes are positive. چه تغییری بوده مثبت. which changes are positive. which changes are positive. which are negative. کدومش مثبت بوده کدومش منفی. مثال زده گفته I think the first one is a positive change. من فکر کنم اولیه که این هست یه تغییر مثبت بوده. is a positive change. it's good
تو exercise این خوب بوده که ورزش میکنه. خب قسمت بعدی رو گوش میدیم ما هم دیگه. Page 6, Exercise 9. Pronunciation. Used to. Part A. Page 5, Exercise 8. Grammar focus. Used to. used to یعنی عادت داشتن. Used to refers to something that you regularly did in the past but don't do anymore. used to refers یعنی used to اشاره میکنه to something that you regularly، به چیزی که شما regularly یعنی به صورت مرتب، به صورت عادی did in the past انجام میدادین در گذشته but don't do anymore، اما دیگه انجامش نمیدید زیاد anymore، بیش از اینها دیگر انجام نمیدهید. Used to refers to something that he regularly did in the past. Regularly in the past but don't do anything. اما دیگه انجامش نمیدید. Did you used to collect things? Did you used to collect things? عادت داشتین که جمع بری کنین چیزی رو؟ جواب Yes, I used to collect comic books. Yes, I used to collect comic books. من عادت داشتم جمع بری کنم کتاب های کامیک یعنی بامزه خنده دارو. No, I didn't used to collect anything. But No. now I collect old records. No, I didn't used to collect anything. من عادت نداشتم چیزی رو جمع کنم. Collect anything. I didn't used to منفیشه. Collect anything هم که در واقع ادامه جمله است. I didn't used to collect anything. But now I collect old records. یعنی الان جمع آوری میکنم. records یعنی ثبت هاست. چیزایی که ثبت شده در قدیم. What sports did you used to play? ببینید اینجا دو جور سوالی کردن رو مطرح کرده، یکی با did یکی هم با what. Did you used to که مشخصه. What sports یعنی چه ورزش هایی رو شما در عادت داشتین انجام بدین، چه چیزی رو بازی هایی رو عادت داشتین انجام بدین. What sport did you used to play? I used to play baseball and volleyball. I used to play baseball and volleyball. من عادت داشتم بازی کنم. از فعل‌های داخل سوال استفاده میکنم. used to رو میذارم ولی به جای use ed میگیره. I used to ببینید اینجا وقتی I didn't used to رو آورده دیگه use ed نگرفته. اینجا وقتی مثبت آورده ed آورده. اینجا دوباره مثبت آورده فقط نوره که در واقع ed دارم میشه I used to play baseball and volleyball. I never used to play sports, but now I play tennis. I never used to play sport. من هرگز عادت نداشتم بازی کنم در واقع پلی اسپورت رو، بازی های ورزشی رو. But now I play tennis. اما حالا بازی میکنم تنیس رو. خب به قسمت تمرینش میرسیم که گفته completed questions and answers then compare with a partner. قسمت اول A. Did you used to have any pets when you were a kid? You were a kid. وقتی شما بودین بچه. Did you used to have any pets? شما عادت داشتین داشته باشین یه پتی وقتی بچه بودین. پت یعنی حیوان خانگی. Yes, I did. با همون فعل جواب دادم. Yes, I did. یا میتونم بگم چون جمله کامل اومده اگه کوتاه بود میشد yes I did. Yes I used to و ed بهش میگن. used to have a white cat named اسمش بوده اسنوبال توپ سفید. بعدی رو میخواد بگه که did you and your classmates used to play together after school. میگه شما و هم کلاسیاتون عادت داشتین بازی کنین با هم دیگه بعد از کلاس. No, we never used to play during the week. ما هرگز بازی نمی کردیم
تو طول هفته یا بشه وی ما تو طول هفته. ببینید اینم جمله کامله دیگه، مثلا با کامل جواب باشه، منفی نیست. نو میخواد بگه ما آخر هفته بازی نمی‌کردیم ولی تو طول هفته که بازی می‌کردم. We used to play during the week. We used to study a lot. سوال بعدی با what اومده. What music did you used to ایدی نمیگیره. Listen to. I used to listen to rock a lot. Actually I still do. در واقع الانم انجامش میدم. من هنوز انجامش میدم. I still do. What hobbies چه عادتهایی رو what که میاد دیگه اصلا میبینیم what hobbies, what music, what sports. What hobbies did you used to have when you were little وقتی شما کوچولو بودین. I used to have any hobbies but now play class every week. خب ما این نمونه ها رو با هم کار کردیم دیگه، میریم صفحه بعدی پلی میکنیمش. Page 6, Exercise 9. Pronunciation. Used to. Part A. Listen and practice. Notice that the pronunciation of used to and used to is the same. When I was a child, I used to play the guitar. I used to have a nickname. I didn't used to like scary movies. I didn't used to study very hard at school. خب پارت ای گوش دادیم با هم. گفتش که گوش بدون رو تمرین کنید. نوتیس توجه کنید به پرونانسیشن تلفظات، به used to ای که ایدی میگیره و used to میگه تقریبا the same هستن. وقتی که من بچه بودم و گفتم من I used to play the guitar. I used to have a nickname یعنی اسم مثلا دوم. I didn't used to like scary movies یعنی فیلم های ترسناک. scary movies دوست نداشتم فیلم های ترسناک. I didn't used to study very hard at school. من عادت نداشتم خیلی درس بخونم در مدرسه. خب به قسمت 10 میریم که در واقع speaking از memories در مورد خاطرات. میگه که add the 3 questions to the list then take turns asking answering the question. سپس نوبتی take turns سپس نوبتی take turns نوبتی بگیریم برای پرسیدن و جواب دادن. پرسیدن و جواب دادن میشه taking take turns بگیرید نوبت هاتون رو بپرسین. asking and answering the question. ask follow up question follow up کنید دنبال کنید question ها رو بپرسید. Number 1 What your favorite childhood memory چه چیزی بوده خاطرات دوران کودکی شما. What's your favorite childhood memory. Number 2 What sports or games did you used to play when you were young when you were younger. میگه چه اسپورت و یا بازی رو did you use to شما عادت داشتیم play بازی کنید when you were younger وقتی شما جوان‌تر بودی. Number 3 did you used to have a nickname. عادت داری اسم دوم بگیرین. Where did you used to spend your vacations. می کجا دوست عادت داشتین بگذرونی ویکیشنتون آخر هفته. Used to spend your vacation. Is your taste in food different now. میگه چه سلیقه‌ای در شما، چه تست سلیقه‌ای، چه تست غذایی. Is your taste in food چه در واقع تست این فود سلیقه غذایی شما در سلیقه شما different now متفاوته تا الان. Is your میگه دارید متفاوت باشه تا الان. Is your taste in food different now. خب یه رایتینگ گفته بنویسین که تمرینش بوده. گفته که حتما در مورد چیزایی که عادت داشتین در کودکیتون
استفاده کنید و زن گفته I grew up a small town. من در یک شهر کوچک بزرگ شدم. And my friends and I used to play outside a lot. And my friends and I. یادتون باشه هر وقت بخوای بگیم من و دوستانم، اما تو فارسی میگیم من و دوستانم، ولی اینجا همیشه میگن دوستانم و من، یعنی من همیشه آخر سر قرار میگیره. دوستانم و من عادت داشتیم بازی کنیم خارج از خونه زیاد. We used to play all kinds of games. ما عادت داشتیم بازی کنیم تمام انواع بازی ها رو. kinds of انواع، kind میشه انواع بازی ها رو. My favorite was hide and seek. hide یعنی پنهان، seek چشم قایم موشک در با hide and seek. میگه فیوریت من بود قایم موشک. We also used to ride و همچنین used to عادت داشتم برونم our bikes دوچرخمون رو to a beautiful lake در یک دریاچه زیبا near our school نزدیک مدرسه ما. خب دو تا سوال اینجا گذاشته. Did you and your classmates used to do the same things؟ شما چیزای مشترک رو انجام میدادی. Did you and your classmates used to do the same things؟ بعد یه مثالی زده گفته do kids today. ببینیم گذشته از این حالشه. میگه بچه های الان kids today do the same things you used to do. میگه بچه های الان انجام میدن چیزهای شبیه که شما عادت داشتین انجام بدین. Do kids today do the same things you used to do؟ خب ریدینگ داره. ریدینگ شما هم دیگه میخونیم و در واقع درس یکو به پایان میرسونیم. خب ریدینگ. اسکن the article. اسکن گفتیم یعنی مرور کردن عنوان. Where was خالو from؟ میگه که اهل کجا بوده خالو. What happened when she was 18؟ چه اتفاقی افتاده وقتی او 18 سالش بوده. Who did she marry؟ اون با چه کسی ازدواج کرد. Who did she marry؟ خب A life in paintings. یک زندگی در چیزهای دردآور. The Frido Hilo Stories. داستان فراید و خالو. Mexican painter Frida Kahlo 1907 1954 was both a talented artist and a woman. A great courage. Her painting tell an amazing story of tragedy and hope. میگه که پینتر نقاش مکزیکی فرایدو هایلو در سال 1907 1957 بوده. یک تالنت آرتیست، یک هنرمند در واقع تالنتد با استعداد و یک زن که great courage. با courage یعنی با شهامت، با یک زن با شهامت فوق‌العاده. great courage. her paintings میگه نقاشی‌های اون میگه an amazing story داستان شگفت‌انگیز of tragedy and hope از تراژدی یعنی غم‌انگیز و امیدوار کننده. At the age of 6 در سن 6 سالگی at the age of 6 خالو develop پولیو یعنی فلج اطفال. میگه که developed یعنی مبتلا شد به فلج اطفال. developed یعنی مبتلا شد. she and spent 9 months in the bed. اون گذرون 9 ماه در رخت خواب. the illness damaged her right leg forever. میگه که بیماری اون آسیب رسون به پای راست اون forever برای همیشه. most girls didn't used to play sports back then. میگه که بیشتر دخترها عادت نداشتن بازی کنن ورزش رو
back then یعنی در اون زمان. back then پس میشه در اون زمان. باز خایلو played a soccer and took up boxing. میگه که اما خایلو بازی میکرد ساکر فوتبال and took up boxing. took up یعنی روی آوردن یا آغاز کردن. باکسینگ هم ورزش بوکس هستش. took up پس میشه روی آوردن به بوکس. exercising helped خایلو get stronger. میگه که exercising ورزش کمک کرد که خایلو get stronger قوی تر بشه. get stronger یعنی قوی شدن. خایلو even dreamed میگه که of becoming a doctor one day. خایلو حتی dreamed آرزو داشت بشه of becoming آرزو داشت بشه a doctor one day دکتر روزی. At 18 در 18 سالگی خایلو was in terrible bus crash. خایلو داشت یه تصادف باز کرش یعنی تصادف وحشتناک در 18 سالگی. این یعنی بود در یک تصادف وحشتناک برش اتفاق افتاد. And her destiny changed. و destiny یعنی در واقع سرنوشتش رو تغییر داد. destiny سرنوشت رو ما با هم دیگه تلفظش رو گوش میدیم. Destiny change سرنوشتش رو تغییر داد. She wore a full body cast for months because her injuries were so bad. میگه که او پوشید یک فول بادی کست یعنی گچ. کست یعنی گچ یعنی تمام بدنش رو گچ گرفت. wore a full body cast کل بدنش رو گچ گرفت. wore a full body cast for months برای ماه‌ها because به خاطر اینکه her injuries یعنی آسیب‌های او were so bad خیلی بد بود. But again اما دوباره خایلو refused to give up رها کردن و رد کرد یعنی تسلیم نشدش. refuse یعنی رد کردن. refuse to give up مثلا خیلی جمله خوبه. refuse to give up یعنی تسلیم نشدش. give up یعنی تسلیم شدن. she entertained herself by painting self-portraits. یه entertaining یعنی سرگرمیش بود که خودش رو سرگرم کرد. entertained herself خودش رو سرگرم کرد با وسیله نقاشی کردن self portrait. نقاشی portrait یعنی نقاشی صورت خودش. she said اون میگفت I paint myself because میگفت من دردم رو نقاشی میکنم. I paint myself because I'm often alone به خاطر اینکه من اغلب تنها هستم. and because I am the subject I know best و چون من هستم موضوعش که من میدونم بهترین چیزی که خودم میدونم یعنی چیزی که خودم خوب میدونمش و اونو من نقاشی میکنم. در واقع میگه خایلو suffered رنج میبرد from very bad health از نداشتن سلامتی بدش. suffered رنج میبرد from very bad health the rest of her life در باقی مانده از زندگیش. the rest of her life but she continued to paint اما اون ادامه داد نقاشی کردن و other artists began to recognize her talent. میگه آرتیست های دیگه هنرمندایی began to recognize شروع کردن و شناختن شروع به شناخت کردن. began to recognize شروع به شناخت کردن. recognize شناسایی کردن استعداد اونو. her talent and
an unusual achievement for a woman. و یک غیر معمول بوده که یک دستیابی برای یک زن در اون زمان. at the time in 1929 در سال 1929 she married famous Mexican painter Diego Rivera. میگه که اون ازدواج کرد با نقاش معروف دیگو. but their marriage اما ازدواج اونها was trouble مشکلاتی داشت. خایلو once said میگه خایلو یک بار گفته once said میگه there have been two great accidents in my life. میگه که there have been میگه که اونجا وجود داشته there have been وجود داشته است دو تا there have been این وجود داشته دو تا تصادف بزرگ در زندگی من. دیگو was by far the worst. بدترین اون بوده میشه by far the worst. بدترین اون بوده by far the worst. by far the worst یعنی بدترین اون بوده دیگو. خایلو became pregnant 3 times. میگه خایلو حامله شد یعنی became pregnant 3 دفعه. unfortunately متاسفانه در واقع unfortunately اپوزیتش از fortunately خوشبختانه. because of the injuries به خاطر در واقع صدمه ها from bus accident and her generally poor health به خاطر تصادفاش و در واقع اون در کل اون سلامتی ضعیفش. none of her babies هیچ کدوم از بچه هاش none of یعنی هیچ کدوم از بچه هاش survive childbirth یعنی زنده باقی نموندن در واقع در دوران زمان به دنیا اومدنشون. childbirth یعنی زمان به دنیا اومدن بچه. this sadness almost destroyed خایلو. destroyed یعنی نابود کردن. destroy خایلو میگه که اون sadness غم اون تقریبا نابود کرد خایلو رو. her painting often show a broken woman. نقاشی اون اغلب نشون داد یه زن شکسته رو. both in the heart and body هم در قلبش هم در بدنش. when she traveled وقتی اون مسافرت میکرد خایلو always attracted مورد توجه اغلب قرار میگرفت. attracted attention مورد توجه قرار میگرفت جذب میکردش توجه ها رو. attracted attention یعنی توجه ها رو جلب میکرد. she dressed اون میپوشید in long traditional Mexican skirt اون میپوشید دامنهای بلند مکزیکی سنتی مکزیکی رو. dressed in یعنی میپوشید. wore her hair in long braids میگه که موهاشو در واقع braids میشه بافته. یه موهای braids بافته شده. braids رو با هم بافته رو گوش میدیم لغتشو تلفظ دقیقشو. braids به هم بافته شده است در واقع. braids پس یادمون بمونه میخوایم بگیم یک موی بافته شده این بلند میگیم hair in long braids and let her thick eyebrows grow naturally و اون اجازه میداد که ابروهای کلفتش رشد کنه به صورت naturally طبیعی. and let her thick eyebrows یعنی ابروهای کلفتش رو grow naturally رشد کنه. let grow یعنی اجازه میداد رشد کنه naturally. she choose look different اون انتخاب کرده بود دیده بشه متفاوت. she choose to look different and people noticed و مردم توجه میکردن her beauty everywhere she went به توجه میکردن به زیبایی اون هر جایی که اون میرفت. خایلو died مردش خایلو مرد
at the age در سن at the age میشه در سن 47 سالگی میشه at the age of 47 in the house where she was born در خانه که او به دنیا آمد. her life was short زندگیش کوتاه بود but extraordinary یعنی خارق العاده. extraordinary رو با هم اسپلش رو گوش میدیم. خارق العاده. extraordinary extra رو میگیم بعد dinary extraordinary یعنی خارق العاده. extraordinary. her painting نقاشیهاش still amazed people with their honesty and originality. میگه که نقاشی اون هنوز مردم رو شگفت زده میکنه با اون در واقع طبیعت واقعیش و صداقتی که در نقاشی‌هاش داشته. by far یعنی تاکنون. خب ما لغت‌های سخت اینو یه مرور با هم میکنیم. courage یعنی شهامت. tell an amazing story به ما گفته داستان زیبا. developed polio یعنی مبتلا شدن به فلج اطفال. من کلمه فلج اطفالم برای شما تلفظش رو میذارم. polio developed polio یعنی فلج اطفال. spend 9 months یعنی گذراندن 9 ماه. damage her right leg forever خراب شدن پای راستش برای همیشه. لوکا باکسینگ روی آوردن به ورزش بوک. exercising helping ورزش کمکش کرد. get stronger قوی تر بشه. even damage of becoming dreamed of becoming حتی آرزو داشت. even dreamed of becoming حتی آرزو داشت. destiny یعنی سرنوشت. destiny change یعنی سرنوشتش تغییر. her destiny changed یعنی سرنوشتش تغییر کرد. wore a full body cast یعنی تمام بدنش گچ بود. her injuries یعنی آسیب‌هایش. refuse to give up یعنی حاضر نشد تسلیم بشه. refuse to give up. entertained سرگرم شد. entertained herself یعنی خودش رو سرگرم کرد. entertained herself. I often alone یعنی من اغلب تنها بودم. suffered یعنی رنج بردن. suffered from رنج بردن as very bad health سلامتی بد. the rest of her life یعنی باقی مانده زندگیش. began to recognize یعنی شروع به شناسایی شد. began to recognize یعنی شروع به شناسایی شد. an unusual achievement دستاورد و موقعیت و پیروزی غیر معمول. an unusual achievement at the time در آن زمان. to great accident یعنی دو تصادف وحشتناک. there have been یعنی وجود داشته است. was by far the forest تا حد زیادی بدترین. was by far یعنی تا حد زیادی. was by far تا حد زیادی بدترین. پاراگراف بالا بریم این قسمت پاراگراف بالا لغتش رو نگاه کنیم. became pregnant یعنی حامله شد. unfortunately یعنی متاسفانه. her injuries یعنی صدمه هایش. her generally poor health یعنی سلامتی ضعیف کلی او. none of her babies یعنی هیچ کدوم از بچه ها. survived childbirth یعنی
نموندن، زنده نموندن، سروایو نشدن زمان به دنیا اومدن. destroyed یعنی نابود کرد. destroy ایدی که گرفته یعنی نابود کرد در گذشته. attracted attention یعنی جلب توجه کرد. attracted attention جلب توجه می کرد. dressed in یعنی پوشید. in long braids hair in long braids یعنی موی بلند به هم بافته شده. لانگ مون یعنی هیرمون در چه حالتیه؟ in long braids بلند بافته. thick eyebrows یعنی ابروهای کلوف. grow naturally رشد طبیعی. notice her beauty توجه میشد به زیبایی هایش. everywhere she went هر جا میرفت. at the age of یعنی در سن. where she was born جایی که او به دنیا اومد. extraordinary یعنی خارق العاده. extraordinary خارق العاده. خب ما این قسمت رو با هم تموم کردیم و درس یک با هم دیگه به پایان رسوندیم. چند تا قسمت هم داره که حالا courage یعنی شجاعت، tragedy یعنی تراژدی غم‌انگیز، destiny یعنی سرنوشت، cast یعنی گشت، recognize شناسایی کردن، injury یعنی آسیب. خب امیدوارم از این درس که با هم دیگه خوندیم لذت برده باشیم و به دردتون خورده باشه و مفید باشه. براتون آرزوی سلامتی و موفقیت دارم. در پناه خدا باشید.